سلام بچه‌ها، ولاگ تمرینمون به تهران تا بندرعباس رو خواستم باهاتون با اشتراک بذارم. امیدوارم خوشتون بیاد. اینجا رسیدیم تهران، خواستیم سوار مترو بشیم بریم سر ولاگ تمرین. اینجا بیشتر با ماری آشنا شدیم. دمش گرم، خیلی لطف داشت تو این مدتی که اونجا بودیم زحمت دادیم بهش. یه عکس دست جمعی گرفتیم و اینجا بچه ها یکم شوختتشون گل کرد. یه سری حرکات زدیم، با هم دور هم بودیم و رفتیم رسیدیم به لوکیشن تمرین. سر این بیس با ایلیا و جواد و پارکر و محمد و ایسی و یه سری از بچه‌ها که دیگه هم اسمشون نمیبرم دیگه رفتیم سر تمرین. روف زدیم و تمرین مفید داشتیم، خیلی چسبید. اینجا پام به دابلی که زدم یکم گیر کرد. آقا پویانی دیدیم که معرف حضور همه هست، همه میشناسه. و اینکه بعد این لوکیشن رفتیم سر این لوکیشن دیگه که من از اولش بیفهم بودم حرکت نزدم و با این کنگ آخری خیلی حال کردم. این لوکیشن آخر تمرینمون بود که رفتیم، آخرین روز بود که تهران بودیم، رفتیم باشگاه با بچه‌ها تمرین کردیم. دمشون گرم، همه بچه‌های با عشقی بودن، خیلی بهمون حال دادن. اینجا هم که سوار قطار شدیم که داشتیم میرفتیم به سمت بندرعباس. اینجا بازم شوخی بچه‌ها گرفت. وقتی من خواب بودم جواد اذیت می‌کرد. رسیدیم بندرعباس و تو اون زمانی که اون بندرعباس بودیم خیلی به لیل زحمت دادیم. اولین دیسنم بود که حالا زده بودم، حالا یعنی اصلا تستش هم نکرده بودم. خودم راضی بودم، خوب زدم، روفای خوبی داشت، تمرینای توپی زدیم با بچه‌ها. این تمیز بود. بعد تمرین رفتیم داخل یه پاساژی گردش. توی خیابون داشتیم میرفتیم که این خانم رو دیدیم که این یه نونای محلی درست میکرد که مخصوص خود بندرعباس بود. خیلی خوشمزه بود واقعا. بعد گردشمون تو شهر اومدیم اینجا لب دریا، اینجا که بیس کلاسیوس دیدیم، اینجا خودمون کار کردیم، خیلی خوب. و آخر که داشتیم میرفتیم خونه با این آتش بازی مواجه شدیم. خیلی خوب بود، خیلی خوب بود، عشق کردیم. اینجا لوکیشن تمرین دومونه که رفتیم. بازم سر یه دابل که خیلی انرژیم خالی بود زدم، دوباره زانو گیر کرده، یه زخم ریز شد. اینجا هم تمرین کردیم، یه کلافه شده بودم این سر بیسه، ولی جواد کمکم کرد، گفت قفل شو رو پلنت میزنیش و همینجوری هم شد زدمش. این کنگ آخری هم که متاسفانه انرژیم خالی بود که زدم و نمیشه گفت آسیب دیدم، ولی خوردیم زمین دیگه. اوکی، سالی میفعلا. بچه‌ها تا ولاگ بعدی فعلا.